به اون گفتن قرآن برشتن جلو گفتن بخون. جدی فرموده بود این قرآنی که هست ایشون بخونه و تطبیق بکنید با آن رو طور بشنود که در سینه رسول الله نازل شده است باطن درست باشه. یعنی اون چشم باطن این مرد باز شده. اینقدر به قول امروزیا آنالیز کرد ایشان و تجزیه کرد که اصلا باعث انسان بوده مثل ماها. امام هوش زیاد کرد. یعنی خوب اسماعیلی ده حافظه داد. در جلد 7 میداد. این آخرا یادش دادیم این بسم الله الرحمن الرحیم نوشته دست یعنی ایشان سواد نداشت، امی بود به تمام معنا. آیت الله کاشف الفتاح علامه امینی که صاحب کتاب القدیره آیت الله یه باقی داشتن گفتن در واقع کجا نمیدونن ولی همه قرآن دل باز کن که جان بینی اون چه نادیدنی است. شخصیتی بود که واقعا در وقت قدرش ما داشت. دکتر خود کسی نمیفهمید. اگر نه یک بنده خیلی عالی خیلی مقرر در راه خدا. واقعا آیت الله بود، آیت خدا بود کلکات. اینم مهرشه که نوشته دارم امید شفاعت محمد کاظم حافظ قرآن. دقیقاً محلی که ما الان درش قرار داریم محل حافظ قرآن شدن شخص بی سوادی به نام کربلایی کاظم کریمی ساروقی، شخصی که ناگهان و در یک لحظه در همین مکان مقدس عنایت بزرگی از طرف باری تعالی نسبت به ایشان صورت گرفت. سخن از داستانی شگفت و واقعی شگرف است. سخن از کسی است که شاید تو هم نامش را شنیده باشی، اما آیا او را آنچنان که باید میشناسی؟ شخصیتی بود که واقعا در وقت قدرش نشناخته. ما تا زمانی که کربلای کاظم زنده بود اونجوری که الان من میشناسمش اون وقت نمیشناسم. یقین دارم نواب صفوی هم دارم. اخوی ما از ایشون سوال کرده بود که برای روزی چه آیه خوبه گفته بود، برای رفع وحشت، برای توکل، برای توحید. بعد گفته بود که طلبه ها میان از من سوال میکنن که فلان سوره چند تا میم داره. خب به چه درد تو میخوره چند تا میم داره؟ این سوالات نمیان از ما بکن. آقای امیر مدنی به من فرمود یک روز رفتیم خدمتشون که کاظم هم اونجا بود. ایشون فرموده دوریست نایاب که مسلمین جهان نمیدونن که این چه قیمتی دارد و والله باید روی دست بگیرد و به تمام دنیا معرفی کنند. اما حالا ما میفهمیم که چه لیاقت ذاتی در وجود او هست که از صدر غیبت کبرای ولی است امام زمان الی زمان نهازا هیچ کس این موهبت بهش نصیب نشده مگر کربلای کاظم ساروقی عراقی. سخن از معجزه‌ای عظیم است، موهبت کرامت قرآن. هرگاه معجزه‌ای در عالم واقع می شود، یک کار اعجازی انجام می شود، این معجزه یک برنامه‌ای دارد و یک وظیفه‌ای دارد. در حقیقت اون چیزی که بر دوش ما هست وقتی میشنویم اینطور معجزه‌ای شده است نمیتوانیم از کنار این معجزه رد بشیم. آری، چشم ظاهر تصویر او را دیگر نمی‌یابد، اما چشم باطن در جای قریه سارو و در دستان پینه بسته قناعت و اخلاص این مردم نسیم خاطر او را سراغ خواهد یافت. از اون موقع که ایشون می آمدن اینجا پدر ما میگفت حیف از این مرد، حیف از این مرد که اون چیزی که قرآن در چیزی اینه کسی از این خبر نداره، کسی نمیدونست که این چیه. قدرش نشناخته، روح هم رفتن قدرش نشناخته، خدا هم بردش بله خود. بله امروز بود وضع دیگری داشت، امروز بود خیلی رو دست در همه جا بلند می شد، ولی اون روز
کربلای کاظم صاروخ عراقی رو به همین هیئت ظاهری میدیدیم. مال کاظم خود کسی نمیفهمی، اگر نه یه بنده خیلی عالی، خیلی مقرم در راه خدا بید.